عبور از رودخانه تغییر. اکنون شما می‌دانید که برای تغییر لازم است از خود ناخودآگاهتان که دانستید یک دسته برنامه سیمکشی شده است آگاه شوید. سخت‌ترین بخش تغییر این است که نباید همان انتخاب‌های دیروز را تکرار کنیم. سختی این کار در این است که وقتی ما سعی می‌کنیم با آن افکار سابق فکر نکنیم و به آن انتخاب‌های سابق دست نزنیم، افکار و انتخاب‌هایی که باعث می‌شوند ما به صورت خودکار بر اساس عادت عمل کنیم و با تجربه همان رویدادهای سابق عواطف همیشگی هویتمان را تأمین کنیم، فوراً معذب می‌شویم. این حالت وجودی جدید ناآشناست، ناشناخته است. احساس می‌کنیم عادی نیست. احساس می‌کنیم که دیگر خودمان نیستیم، چون واقعا خودمان نیستیم و چون همه چیز غیر قطعی به نظر میرسد، ما دیگر نمی‌توانیم احساس خود آشنایمان را پیش بینی کنیم و بازتاب آن را در زندگی خود مشاهده نماییم. شاید این حالت در ابتدا بسیار ناخوشایند باشد، اما نشان می‌دهد که ما در رودخانه تغییر قدم نهاده‌ایم. ما وارد ناشناخته‌ها شده‌ایم. وقتی دیگر خود سابقمان نبودیم، باید شکاف میان خود قدیم و خود جدیدمان را پر کنیم که در شکل به وضوح نشان داده شده است. به عبارت دیگر، ما نمیتوانیم طی چند لحظه و مثل آب خوردن به شخصیت جدیدی برسیم. این کار زمان بر است. عبور از رودخانه تغییر مستلزم این است که شما خود آشنا و قابل پیشبینی‌تان را که به همان افکار، انتخاب‌ها، رفتارها و احساسات همیشگی متصل است کنار بگذارید و وارد خلأ یا قلمروی ناشناخته‌ها شوید. شکاف میان خود قدیم و خود جدید برابر است با مرگ شخصیت قدیم شما. اگر قرار باشد خود قدیم بمیرد، آنگاه شما باید با افکار جدید، انتخاب‌های جدید، رفتارهای جدید و عواطف جدیدتان خود جدیدی را خلق کنید. قدم گذاشتن در این رودخانه به معنای حرکت به سمت خودی جدید، ناآشنا و غیر قابل پیش بینی است. قلمروی ناشناخته‌ها تنها جایی است که شما می توانید در آن به آفرینش دست بزنید. شما در قلمروی شناخته‌ها نمی توانید چیز جدیدی خلق کنید. معمولاً هنگامی که افراد در رودخانه تغییر قدم می‌گذارند، خلأ بین خود قدیم و خود جدیدشان ایجاد می‌شود. این خلأ آنقدر ناخوشایند است که افراد فوراً به سمت خود قدیمشان باز می‌گردند. آنها به صورت ناخودآگاه با خود فکر می‌کنند که احساس می‌کنم این درست نیست. من معذب شدم یا احساس خوبی ندارم. به محض اینکه فرد این فکر یا خود تلقینی را بپذیرد و نسبت به افکار خودش تلقین پذیر شود، دوباره به صورت ناخودآگاه به همان انتخاب‌های همیشگی دست می‌زند. این انتخاب‌ها منجر به بروز همان رفتارهای عادت محور همیشگی می‌شوند که آنها نیز همان تجربیات سابق را رقم می‌زنند. این تجربیات نیز به صورت خودکار همان عواطف و احساسات همیشگی را در فرد پدید می‌آورند. سپس فرد با خود می‌گوید احساس میکنم این درست است، اما در واقع منظورش این است که احساس میکنم این کار برایم آشناست. وقتی متوجه شدیم که عبور از رودخانه تغییر و تجربه این حالت ناخوشایند به معنای مرگ زیستی، عصبی، شیمیایی و حتی ژنتیکی خود قدیممان است، میتوانیم تغییر کنیم و نگاه خود را به سمت دیگر رودخانه بدوزیم. پس برای تغییر کردن باید طبیعت مدارهای سیمکشی شده مغزمان را که سالهاست به صورت ناخودآگاه به چیزهای یکسانی فکر می‌کنند دستکاری کنیم. اگر این واقعیت را درک کنیم، تحمل این سختی‌ها برایمان آسان‌تر می‌شود. اگر بدانیم که ناراحتی ما به خاطر اوراق کردن نگرش‌ها، باورها و بینش‌های ایجاد شده است که پیوسته آنها را وارد معماری مغزمان کرده ایم، آنگاه می‌توانیم آن را تحمل کنیم. در هنگام تغییر تمایلات شدیدی در ما به وجود می آید که به خاطر ترک اعتیادهای شیمیایی عاطفی بدن ایجاد می شوند. اگر این مسئله را بدانیم، مقابله با این تمایلات برای ما آسان‌تر خواهد بود. اگر بدانیم که در نتیجه تغییر عادتها و رفتارهای ناخودآگاه ما بدنمان در سطح سلولی تغییر می کند، می توانیم به مسیر خود ادامه دهیم. و اگر به یاد داشته باشیم که با کارمان داریم ژن‌های خود و میراث ژنی نسل‌های قبل را تغییر می‌دهیم، آنگاه می‌توانیم تا پایان مسیر تمرکز و رغبت خود را حفظ کنیم. برخی افراد این تجربه را شب تاریک روح می‌خوانند. این همان ققنوسی است که شعله‌های آتش را در آغوش می‌کشد و خاکستری بیش از آن بر جای نمی‌ماند. برای اینکه خود جدیدی متولد شود، باید خود قدیم بمیرد. البته این احساس خوشایندی نیست.
اما این کار هیچ ایرادی ندارد، چون قلمروی ناشناخته ها بهترین جایی است که در آن میتوان به آفرینش دست زد. این قلمرو همان جایی است که تمام امکانها در آن وجود دارند. از این بهتر چه می‌خواهید؟ بیشتر ما طوری شرطی شده ایم که از ناشناخته ها گریزان باشیم. اکنون باید به جای ترسیدن از ناشناخته ها یاد بگیریم که در میان آنها احساس راحتی کنیم. شاید بگویید که دوست ندارید وارد این خلا شوید، چون آدم را سردرگم می‌کند. در این قلمرو آدم نمی‌تواند آینده را پیش بینی کند و در نتیجه نمی‌داند چه چیزی پیش رویش قرار دارد. به نظر من این فوق‌العاده است، چون بهترین راه پیش بینی آینده این است که آن را خلق کنیم. البته نه از شناخته ها، بلکه از ناشناخته ها. وقتی خود جدید به دنیا می آید، فرد باید از نظر زیستی نیز تغییر کند. وقتی فرد انتخاب می کند که هر روز به نحو جدیدی فکر و عمل کند، باید پیوندهای نورونی جدیدی جوانه بزنند و ایجاد شوند. فرد باید همان تجربه را به صورت مکرر تکرار کند و آنقدر این پیوندها را تقویت نماید که آن تجربه برایش به عادت تبدیل شود. باید به قدر کافی عواطف ناشی از این تجربه ها را احساس کند تا به این حالتهای شیمیایی جدید خو بگیرد و باید به ژن‌های جدید سیگنال بدهد تا پروتئین‌های جدیدی بسازند و حالت وجودی او را به شیوه‌های جدیدی تغییر دهند. و از آنجا که بیان پروتئین‌ها بیان زندگی است و بیان زندگی معادل سلامتی بدن انسان است، پس می‌توان گفت در نتیجه این کارها مرتبه جدیدی از سلامتی در ساختار و عملکرد بدن و در زندگی فرد پدید می‌آید. باید ذهن و بدن تازه‌ای پا به عرصه وجود بگذارند. وقتی خورشید دیگری بر ما طلوع کرد و شب تاریک و دراز را از سر گذراندیم، ققنوس باید از میان خاکسترها برخیزد و خود جدیدی را خلق کند. در این هنگام بیان جسمی و زیستی خود جدید ما را به شخص دیگری تبدیل می کند. دگردیسی حقیقی چنین است: غلبه کردن بر محیط. می توان طور دیگری نیز به مغز نگاه کرد. می توان گفت مغز شما طوری سازمان یافته است که شناخته ها و تجربیات زندگیتان را بازتاب بدهد. با در نظر گرفتن این نکته می توان گفت که هر بار که شما با محیط بیرونیتان تعامل داشته اید، این رویدادها شخصیت امروز شما را شکل و قالب دادند. شبکه‌های نورونی پیچیده‌ای که تا اینجای زندگی شما با هم شلیک کرده و با هم سیم کشی شدند، تریلیون ها پیوند تشکیل دادند، زیرا شما چیزهایی یاد گرفته اید و خاطراتی را شکل داده اید. و گفتیم که محل اتصال یک نورون به نورون دیگر خاطره نام دارد. در نتیجه مغز شما بایگانی زنده گذشته تان است. تجربیات گوناگونی که با اشخاص و اشیای مختلف در زمانها و مکانهای مختلف محیط بیرونیتان کسب کرده اید، در کنج ماده خاکستری شما حک شدند. در نتیجه بیشتر ما بنا به طبیعتمان از سخت افزار و برنامه‌های نرم افزاری خاطرات گذشته‌مان بهره می‌گیریم و در گذشته فکر می‌کنیم. و از آنجا که ما هر روز همان زندگی سابق را تجربه می کنیم، همان کارهای همیشگی را در زمان مشخصی انجام می دهیم. همان افراد همیشگی را در همان مکان همیشگی می بینیم و همان تجربیات دیروز را دوباره طی می کنیم. پس می توان گفت که ما اسیر دنیای بیرون شده ایم و دنیای بیرونمان بر دنیای درونمان اثر می گذارد. محیط تعیین می کند که ما چگونه فکر کنیم، چگونه عمل کنیم و چه احساسی داشته باشیم. ما قربانی واقعیت شخصیمان هستیم، زیرا واقعیت شخصی ما دارد شخصیت ما را رقم میزند و این روال به یک فرایند ناخودآگاه تبدیل شده است. این مسئله باعث می شود دوباره همان افکار و احساسات سابق در ما ایجاد شود و رقص و تناسبی میان دنیای بیرون و دنیای درون ما شکل می گیرد. سپس دنیای درون و بیرون ما در هم ادغام شده و یکی می شوند و ما نیز همینطور. اگر بگوییم که محیط ما هر روز نحوه فکر و احساسمان را تعیین می کند، آنگاه برای تغییر کردن لازم است ما و زندگیمان از شرایط کنونی محیطمان بزرگتر باشیم. فکر و احساس و احساس و فکر. همانطور که افکار زبان مغز هستند، احساسات نیز زبان بدن به حساب می آیند. فکر و احساس شما حالت وجودی شما را ایجاد می کند. حالت وجودی زمانی است که ذهن و بدن شما با هم کار کنند. پس حالت وجودی کنونی شما در اصل همان پیوند ذهن و بدن شماست. هر بار که فکری به ذهن شما خطور می کند، مغز شما علاوه بر تولید انتقال دهنده های عصبی، ماده شیمیایی دیگری را نیز تولید می کند.
پروتئین کوچکی به نام نوروپپتید که پیامی را به بدن شما منتقل می کند. بدن شما در پاسخ به این ماده احساسی را تجربه می کند. مغز متوجه می شود که بدن احساسی را تجربه می کند. بنابراین فکر دیگری را تولید می کند که دقیقاً با آن احساس همخوانی داشته باشد و باعث تولید مقدار بیشتری از همان پیام‌های شیمیایی شود که به شما امکان می دهند مطابق احساستان فکر کنید. بنابراین فکر احساس را ایجاد می کند و سپس احساس فکری را به وجود می آورد که همسطح آن احساس باشد. این یک چرخه است. چرخه‌ای که بیشتر مردم سالیان سال در درون آن به دام می افتند و مغز بر اساس احساسات بدن همان افکاری را ایجاد می کند که همان عواطف سابق را تولید کنند و واضح است که افکار تکراری باعث می شوند مغز شما بر اساس یک الگوی ثابت سیمکشی شود. اما در بدن چه اتفاقاتی می افتد؟ از آنجا که بدن بر اساس احساسات کار می کند، عواطفی که شما بر اساس تفکر خودکارتان پیوسته تجربهشان می کنید، بدن شما را شرطی می کنند و بدن شما این عواطف را که همان ذهن و مغز ناخودآگاه و سیمکشی شده شما هستند، حفظ می کند. این یعنی ذهن خودآگاه واقعاً اداره امور را در دست ندارد. بدن شما به صورت ناخودآگاه طوری برنامه‌ریزی و شرطی شده است که به معنای واقعی کلمه ذهن خودش باشد. اگر این چرخه فکر و احساس و سپس احساس و فکر به مدت کافی فعال باشد، بدن ما عواطفی را که مغز در آن ایجاد کرده است حفظ می کند. این چرخه تثبیت می شود و حالت وجودی آشنایی را در ما ایجاد می کند. حالتی که بر اساس اطلاعات قدیمی و بازیافتی شکل گرفته است. این عواطف که ثبت شیمیایی تجربیات گذشته هستند، افکار ما را جهت‌دهی می کنند و مدام تکرار می شوند. تا زمانی که این وضعیت ادامه پیدا کند، ما در گذشته زندگی می کنیم. پس چندان عجیب نیست که تغییر آینده تا این حد برای ما دشوار است. اگر نورون‌ها همانند سابق شلیک کنند، باعث می شوند همان انتقال دهنده های عصبی و نوروپپتیدهای قبلی در مغز آزاد گردند. سپس این مواد شیمیایی بدن را از نظر فیزیکی تغییر می دهند و کاری می کنند که بدن این عواطف را بهتر به خاطر بسپرد. سلول ها و بافت ها این سیگنال های شیمیایی اختصاصی را در جایگاه گیرنده اختصاصی خود دریافت می کنند. جایگاه های گیرنده مانند اسکله هایی هستند که پیک های شیمیایی در آنها پهلو می گیرند. این پیک ها به خوبی در جای خود قرار می گیرند. درست مانند پازل کودکانه‌ای که شکل خاصی مثلا دایره، مثلث یا مربع در آن قرار می گیرد. می توان گفت این پیک های شیمیایی که حقیقتاً مولکول های عاطفه هستند، بارکد هایی روی خود دارند که به گیرنده های سلول امکان می دهند انرژی الکترومغناطیسی آنها را بخوانند. وقتی پیک و گیرنده در هم چفت شدند، جایگاه گیرنده باید خودش را آماده کند. پیک شیمیایی پهلو می گیرد، سلول پیام های شیمیایی را دریافت می کند و سپس پروتئینی را ایجاد می کند و یا تغییر می دهد. پروتئین جدید DNA سلول را که در داخل هسته قرار دارد فعال می کند. DNA از هم گشوده شده و ژن مورد نظر خوانده می شود. سپس سلول از روی DNA پروتئین جدیدی مثلا یک هورمون خاص را می سازد و در بدن آزاد می کند. به این ترتیب ذهن بدن را آموزش می دهد. اگر این فرایند چندین سال ادامه پیدا کند، یعنی شخص هر روز افکار، اعمال و احساسات یکسانی را تجربه می کند و همان سیگنال های همیشگی از همان مرتبه ذهنی همیشگی نشأت بگیرند، آنگاه می توان گفت که همان ژن های سابق به همان شیوه سابق فعال می شوند، زیرا بدن همان داده های سابق را از محیط دریافت می کند. هیچ فکر جدیدی شعله‌ور نمی شود، هیچ انتخاب جدیدی صورت نمی گیرد. هیچ رفتار جدیدی بروز نمی کند. هیچ تجربه جدیدی خلق نمی شود و هیچ احساس جدیدی تجربه نمی گردد. اگر مغز همان اطلاعات همیشگی را ارسال کند و همان ژن‌های سابق را فعال نماید، آنگاه همین ژن‌ها مدام مورد استفاده قرار می گیرند و مانند دنده‌های ماشین کم کم مستهلک می شوند. بدن پروتئین هایی می سازد که ساختار ضعیفتر و کارایی پایین تری دارند. ما بیمار می شویم و پیری بر سرمان سایه می اندازد.
به مرور زمان یکی از این دو سناریو رخ می‌دهد. هوش غشای سلول که مدام همان اطلاعات همیشگی را دریافت می‌کند، می‌تواند با تغییر جایگاه‌های گیرندش امکان جذب مواد شیمیایی بیشتری را فراهم کند و به این ترتیب خود را با نیازهای بدن سازگار نماید. به بیان ساده، غشای سلول اسکله‌های بیشتری را احداث می‌کند تا بتواند جوابگوی افزایش تقاضا باشد. درست همانطور که سوپرمارکت‌ها وقتی می‌بینند صف‌های پرداخت طولانی شده اند، جایگاه‌های پرداخت جدیدی احداث می‌کنند. اگر کسب و کار خوب باشد، یعنی اگر همان مواد شیمیایی سابق به سمت سلول بیایند، آنگاه باید کارمندان جدیدی استخدام و جایگاه‌های پرداخت جدیدی احداث شوند. اکنون بدن هم سطح ذهن است و به آن تبدیل شده است. در سناریوی بعدی سلول هر لحظه زیر بمباران احساسات و عواطف قرار می‌گیرد و در نتیجه تمام پیک‌های شیمیایی نمی‌توانند پهلو بگیرند. این مواد شیمیایی مدام در اطراف درگاه‌های سلول باقی می‌مانند و در نتیجه سلول به حضور این مواد شیمیایی عادت می‌کند. بنابراین سلول تنها در صورتی درهای خود را باز می‌کند که مغز عواطف بسیار قوی‌تری را تولید کند. زمانی که شدت عواطف افزایش پیدا کرد، سلول به قدر کافی تحریک می‌شود، جایگاه‌های گیرنده را باز می‌کند و سلول روشن می‌شود. بعداً بیشتر با اهمیت عواطف آشنا می‌شویم. عواطف بخشی کلیدی از معادله دارونما هستند. در سناریوی اول سلول جایگاه‌های گیرنده جدیدی را ایجاد می‌کند و اگر مغز این مواد شیمیایی خاص را به قدر کافی تولید نکند، بدن نیاز شدیدی به این مواد شیمیایی خاص حس می‌کند. در نتیجه احساسات ما تفکرمان را رقم می‌زنند. بدن ما ذهنمان را کنترل می‌کند. وقتی می‌گویم بدن عاطفه‌ای را حفظ می‌کند، منظورم همین است. بدن از نظر زیستی شرطی می‌شود و طوری تغییر می‌کند که ذهن را منعکس کند. در سناریوی دوم سلول زیر بمباران خرد می‌شود و گیرنده‌هایش حساسیت خود را از دست می‌دهند. سپس بدن ما مانند معتادها رفتار می‌کند و برای اینکه سلول‌هایش روشن شوند باید مقدار بیشتری از آن ماده شیمیایی را در اختیار داشته باشد. به عبارت دیگر، برای اینکه بدن تحریک شود و به خواستش برسد، باید عصبانیت، نگرانی، احساس گناه و سردرگمی شما بیشتر از دفعه قبل باشد. بنابراین ممکن است احساس کنید باید بیدلیل بر سر سگ بیچاره‌تان داد و بیداد کرده و حماسه‌ای برای خودتان خلق کنید تا بدنتان به مواد مورد نظرش دست پیدا کند. یا شاید نمی‌توانید در مورد نفرتی که نسبت به مادر شوهرتان حس می‌کنید حرف نزنید و به همین دلیل بدنتان مواد شیمیایی بیشتری به دست می‌آورد و می‌تواند سلول‌هایش را با آنها تحریک کند. یا شاید ذهنتان را درگیر پیامدهای ناگوار و تخیلی می‌کنید تا به هورمون‌های فوق کلیوی مورد نیازتان دست پیدا کنید. اگر نیازهای شیمیایی عاطفی بدن برطرف نشود، به مغز پیام می‌دهد که مقدار بیشتری از این مواد شیمیایی را تولید کند. بدن ذهن را کنترل می‌کند. این مشابه اعتیاد است. بنابراین اکنون می‌توانید منظور من را از عبارت اعتیاد عاطفی درک کنید. وقتی احساسات به این شیوه به ابزاری برای تفکر تبدیل شدند و وقتی ما نتوانستیم بزرگتر از احساسمان فکر کنیم، میتوان گفت که ما در درون یک برنامه به دام افتادیم. افکار ما همان احساسات ما هستند و احساساتمان نیز همان افکارمان هستند. ما نوعی تلفیق فکر و احساس را تجربه می‌کنیم. وقتی ما در این چرخه گیر افتادیم، بدن ما که نقش ذهن ناخودآگاه را بر عهده گرفته است، باور می‌کند که واقعاً هر 24 ساعت روز، هر 7 روز هفته و هر 365 روز سال را در همان تجربه سابق سپری می‌کند. ذهن و بدن ما یکی هستند و در مسیر تقدیری حرکت می‌کنند که برنامه‌های ناخودآگاه ما آن را رقم زدند. بنابراین اگر بخواهیم تغییر کنیم، باید از بدن و تمام خاطرات عاطفی، اعتیادها و عادتهای ناخودآگاهمان بزرگتر باشیم. یعنی دیگر اجازه ندهیم که بدنمان نقش ذهن را بازی کند. تکرار چرخه فکر و احساس و سپس احساس و فکر فرایندی است که ذهن خودآگاه آن را اجرا می کند و بدن را بر اساس آن شرطی می کند. وقتی بدن به ذهن تبدیل شد، یک عادت ایجاد می شود. عادت زمانی است که بدن شما به ذهنتان تبدیل شده باشد. تا سن 35 سالگی 95% کیستی شما بر اساس یک سری رفتار حفظ شده، مهارت، واکنش عاطفی، باور، نگرش و بینش شکل می‌گیرد که مانند یک برنامه کامپیوتری خودکار و ناخودآگاه عمل می‌کنند. بنابراین 95% کیستی شما نوعی حالت وجودی نیمه خودآگاه و یا ناخودآگاه است.
این یعنی 5% ذهن خودآگاه شما با 95% ذهن ناخودآگاهتان مقابله می کند. وقتی شما تلاش می کنید مثبت فکر کنید، این 5% ذهن خودآگاه شما باید برخلاف جریان آن 95% ناخودآگاه شنا کند و وضعیت شیمیایی ناخودآگاه بدن شما به مدت 35 سال تمام افکار منفیتان را در خود ذخیره کرده است. این یعنی ذهن و بدن شما علیه هم کار می کنند. بنابراین چندان عجیب نیست که وقتی تلاش می کنید با این جریان مقابله کنید، پیشرفت چندانی عایدتان نمی شود. به همین دلیل بود که نام کتاب قبلیم را شکست عادتهای کهنه گذاشتم. زیرا شکست این عادتها، افکار، احساسات و رفتارهایی که برنامه‌های ناخودآگاه بازتاب دهنده شخصیت و واقعیت شخصی ما را تقویت می کنند، مسئله بسیار مهمی است. اگر در گذشته زندگی کنیم، نمی توانیم آینده جدیدی برای خود رقم بزنیم. این کار غیر ممکن است. برای اینکه دارونمای خود باشیم، باید چه کار کنیم؟ بگذارید با یک مثال تمام این مطالب را جمع کنم. در این مثال عمدن از یک رویداد منفی استفاده می کنم، زیرا این رویدادها معمولاً ما را محدود نگه می دارند. حالان که رویدادهای نیروبخش، موفقیت آمیز و روحیه بخش می توانند در خلق یک آینده بهتر به ما کمک کنند. به زودی این فرایند را برایتان توضیح خواهم داد. فرض کنید که شما در زمینه حرف زدن در جمع تجربه ناخوشایندی داشته اید که از نظر عاطفی شما را دچار آسیب کرده است. هر تجربه ناخوشایندی را می توانید در نظر بگیرید. به خاطر این تجربه اکنون می ترسید که در جلوی جمع بایستید و حرف بزنید. این کار به شما احساس ناامنی و دلهره می دهد و اعتماد به نفس شما را سلب می کند. وقتی به اتاقی فکر می کنید که 20 نفر در آن نشستند، گلویتان سفت می شود، دستانتان سرد و تر می شوند، قلبتان به تپش می افتد، صورت و گردنتان قرمز می شود، دلپیچه می گیرید و مغزتان قفل می کند. تمامی این واکنش ها تحت نظر سیستم عصبی خودمختار شما انجام می شوند. سیستمی که به صورت ناخودآگاه عمل می کند و پایین تر از کنترل آگاهانه شما قرار دارد. خودمختار را معادل خودکار در نظر بگیرید. این بخش از سیستم عصبی، گوارش، هورمون‌ها، گردش خون، دمای بدن و غیره را که شما هیچ کنترل آگاهانه‌ای بر آنها ندارید، تنظیم می‌کند. شما نمی‌توانید تصمیم بگیرید که ضربان قلبتان را تغییر بدهید، جریان خون اندام‌های انتهایی‌تان را تغییر بدهید، صورت و گردنتان را گرم کنید، ترشح آنزیم‌های گوارشیتان را تغییر دهید و یا میلیون‌ها سلول عصبی را خاموش کرده و آنها را از حالت آتش به اختیار خارج کنید. هر چقدر هم تلاش کنید، به احتمال زیاد نخواهید توانست این عملکردها را تغییر بدهید. شما فکر آینده ایستادن در جلوی جمع و ارائه مطالب را به خاطره عاطفی تجربه سخنرانی نامطلوبتان ربط داده اید و به همین دلیل بدن شما این تغییرات فیزیولوژیکی را ایجاد می کند. اگر این فکر، ایده یا احتمال آینده را به صورت مداوم به احساس گذشته، مثلا دلهره، ناکامی و سرخوردگی ربط بدهید، به مرور زمان ذهن شما بدنتان را شرطی می کند و به آن یاد می دهد که به صورت خودکار به این احساس واکنش نشان دهد. این گونه است که ما پیوسته به حالتهای وجودی آشنا دچار می شویم. افکار و احساساتمان با گذشته یکی می شوند، زیرا ما نمی توانیم بزرگتر از احساسمان فکر کنیم. اکنون بیایید دقیق‌تر بررسی کنیم که این مسئله در درون مغز چگونه رخ می‌دهد. رویداد خاصی که به عنوان یک خاطره در مغز حک و ثبت شده است. به یاد بیاورید که تجربه مدارهای مغز را غنی می‌کند. درست مانند یک رد پا به صورت فیزیکی در مغز شما سیم کشی می‌شود. در نتیجه شما می‌توانید این رد پاها را دنبال کنید و تجربه منفی سخنرانیتان را در قالب یک فکر به یاد بیاورید. برای اینکه بتوانید تجربه ای را به یاد بیاورید، این تجربه باید بار عاطفی کافی داشته باشد. این تجربه شما را از نظر شیمیایی تغییر داده است و به همین دلیل است که می توانید تمام احساسات مرتبط با ناکامیتان در زمینه سخنرانی را به یاد بیاورید. لازم به ذکر است که احساسات و عواطف محصولات نهایی تجربیات گذشته هستند. وقتی دارید چیزی را تجربه می کنید، حواس شما این رویداد را دریافت می کنند و تمام اطلاعات ضروری را از طریق 5 گذرگاه حسی مختلف به مغزتان ارسال می کنند. وقتی تمام اطلاعات جدید به مغز رسید، دسته‌هایی از نورون‌ها در قالب شبکه‌های جدید سازماندهی می شوند و این رویداد بیرونی را منعکس می کنند. به محض اینکه این مدارها کمی سفت شدند، مغز ماده شیمیایی تولید می کند و با استفاده از آن به بدن علامت می دهد و فیزیولوژی آن را دچار تغییر می کند. این ماده شیمیایی یک احساس یا عاطفه نام دارد.
بنابراین اگر می توانیم رویدادهای گذشته را به یاد بیاوریم، علتش این است که می توانیم احساس آنها را به یاد بیاوریم. وقتی سخنرانی شما خراب شد، اطلاعاتی که حواس پنجگانه شما از محیط بیرون دریافت می کردند، احساس درونی شما را تغییر داد. اطلاعاتی که حواس شما آن را پردازش می کرد، منظره چهره حضار، وسعت اتاق، چراغ‌های پرنور بالای سر، طنین صدای میکروفون و سکوت کرکننده‌ای که وقتی شما تلاش کردید حضار را بخندانید بر جمع حاکم شد، افزایش دمای اتاق به محض شروع سخنرانی شما، بوی اتکلون که وقتی عرق می‌کنید به خاطر گرمای پوستتان در هوا پخش می‌شود، حالت وجودی درونی شما را تغییر داد. و به محض اینکه شما این رویداد منحصر به فرد دنیای بیرونی حواس یعنی علت را به تغییرات دنیای درونی افکار و احساسات یعنی معلول ربط دادید، خاطره‌ای در مغز شما تشکیل می شود. شما علتی را به معلولی ربط دادید و فرایند شرطی سازی شما آغاز شد. پس از افتضاحی که آن روز به بار آوردید و البته خوشبختانه در نتیجه آن سبزی و میوه گندیده‌ای به سمتتان پرتاب نشد، با ماشینتان به خانه برگشتید. در مسیر برگشت مدام این رویداد را در ذهنتان مرور می کردید و هر بار که این تجربه را به یاد می آورید تغییرات شیمیایی یکسانی در مغز و بدنتان ایجاد می شد. شما به نوعی مدام گذشته را تصدیق می کردید و فرایند شرطی سازی را ادامه می دادید. بدن شما به عنوان ذهن ناخودآگاه شما عمل می کند و به همین دلیل فرق میان رویداد واقعی و حالت عاطفی ناشی از به یاد آوردن رویداد را نمی داند. بدن شما باور کرده بود که دارد همان صحنه را دوباره و دوباره تجربه می کند. به همین دلیل علیرغم اینکه شما در ماشین خود نشسته بودید، پاسخ فیزیولوژیک بدنتان طوری بود که گویی واقعاً داشتید آن صحنه را دوباره در زمان حال تجربه می کردید. شما با شلیک و سیمکشی مدارهایی که از افکار مرتبط با آن تجربه نشأت گرفته بودند، داشتید پیوندهای سیناپسیتان را به صورت فیزیکی تقویت می کردید و پیوندهای پایدارتری را در درون این شبکه ها به وجود می آوردید. شما داشتید یک خاطره بلند مدت ایجاد می کردید. وقتی به خانه رسیدید، به همسر، دوست یا مادرتان گفتید که آن روز چه اتفاقی افتاده است. همانطور که داشتید جزئیات واقعه را برای آنها توضیح می دادید، غلیانی عاطفی را تجربه کردید. در آن لحظه دوباره عواطف مربوط به آن واقعه را تجربه کردید و بدنتان را نسبت به آن رویداد شرطی نمودید. شما از نظر فیزیولوژیکی به بدنتان یاد دادید که به صورت نیمه خودآگاه، ناخودآگاه و خودکار به سرگذشت شخصی شما تبدیل شود. در روزهای بعد حالتان گرفته بود. اطرافیان نیز متوجه این مسئله می شدند و هر بار که کسی از شما می پرسید چی شده، شما نمی توانستید جلوی خودتان را بگیرید. از این فرصت استفاده می کردید و به ندای اعتیاد به مواد شیمیایی گذشته لبیک می گفتید. حال و هوایی که در نتیجه این تجربه ایجاد شده بود تنها یک واکنش عاطفی دراز مدت بود که چند روز به طول انجامید. سپس این احساس ادامه پیدا کرد و شما به مدت چند ماه و یا حتی چند سال درگیر آن بودید. در نتیجه این واکنش عاطفی به واکنشی طولانی مدت تبدیل شد. اکنون این واکنش عاطفی نه تنها بخشی از خلق و خو، منش و سرشت شماست، بلکه همچنین به بخشی از شخصیتتان نیز تبدیل شده است. این واکنش عاطفی به کیستی شما تبدیل شده است. اگر شخص دیگری از شما بخواهد که دوباره در جلوی جمع حرف بزنید، شما به صورت خودکار کز می‌کنید و دچار دلهره می‌شوید. محیط بیرونی شما دارد محیط درونیتان را کنترل می‌کند و شما نمی‌توانید از آن بزرگتر باشید. شما به این فکر می‌کنید که آینده‌تان یعنی سخنرانی در جلوی جمع مانند احساس گذشته‌تان یعنی شکنجه غیرقابل تحمل خواهد بود و به همین دلیل بدن شما در مقام ذهنتان به صورت خودکار و ناخودآگاه واکنش نشان می‌دهد. هر قدر هم تلاش کنید، ذهن خودآگاهتان نمی‌تواند کنترل این مسئله را در دست بگیرد. ظرف چند ثانیه داروخانه مغز و بدن شما انبوهی از واکنش‌های شرطی شده را بروز می‌دهد. تعریق شدید، خشکی دهان، لرزش زانو، تهوع، سرگیجه، تنگی نفس و خستگی غیرقابل کنترل که همه‌شان نتیجه یک فکر واحد هستند، فکری که فیزیولوژی شما را تغییر می‌دهد. به نظر من این مسئله بی‌شباهت به دارونما نیست. اگر می‌توانستید حتما فرصت سخنرانی را پس می‌زدید و می‌گفتید من که سخنران نیستم. من در جلوی جمع احساس ناامنی می‌کنم. من سخنران بدی هستم. یا من میترسم جلوی جمع‌های بزرگ حرف بزنم. هرگاه شما میگویید من جای خالی هستم، جای خالی را خودتان پر کنید.
در واقع دارید میگویید که ذهن و بدن شما در راستای آینده مشخصی پیش میروند و یا افکار و احساساتتان با تقدیرتان یکی شدند. شما دارید این حالت وجودی حفظ شده را تقویت میکنید. اگر کسی از شما بپرسد که چرا اجازه میدهید گذشته و محدودیت‌هایتان شما را تعریف کنند، شک ندارم که داستانی را تعریف خواهید کرد که با خاطرات و عواطف گذشته‌تان برابری میکند و به این ترتیب هویت خود را مجدداً تصدیق میکنید. حتی ممکن است کمی به آن آب و تاب نیز بدهید. از منظر زیست شناختی شما دارید میگویید که تجربه چند سال قبلتان از نظر فیزیکی، شیمیایی و عاطفی شما را دچار تغییر کرده است و از آن زمان تا کنون تغییر چندانی نکرده اید. شما انتخاب کرده اید که بر اساس محدودیت‌هایتان تعریف شوید. در این مثال میتوان گفت که شما برده بدنتان شده اید، زیرا بدن شما به ذهنتان تبدیل شده است. در دام شرایط محیطتان گیر افتاده اید، چون تجربه‌ای که با افراد و اشیاء خاصی در مکان و زمان خاصی کسب کرده اید بر فکر، عمل و احساس شما سایه انداخته است و شما در درون زمان گم شده اید، چون آنقدر در گذشته زندگی کرده اید و انتظار آینده یکسانی را داشته اید که دیگر ذهن و بدن شما نمی‌توانند در لحظه حال باشند. پس اگر می‌خواهید حالت وجودی کنونیتان را تغییر دهید، باید از این سه مقوله بزرگتر باشید: بدن، محیط و زمان. خب حالا وقت آن است که برگردیم و نگاهی به ابتدای این فصل بیاندازیم. در ابتدای این فصل گفتیم که دارونما از سه مقوله شرطی سازی، انتظار و معنابخشی تشکیل شده است. اکنون می‌دانید که شما دارونمای خودتان هستید. چرا؟ چون هر سه مؤلفه در مثال بالا ایفای نقش کردند. نخست اینکه شما مانند یک مربی با تجربه حیوانات بدنتان را نسبت به یک حالت وجودی نیمه خودآگاه شرطی کرده اید که در آن ذهن و بدن یکی هستند. افکار و احساسات در هم ادغام شدند و بدنتان فقط با فکر کردن طوری برنامه‌ریزی شده است که به صورت خودکار از نظر بیولوژیکی و فیزیولوژیکی نقش ذهن را بازی می‌کند و هر بار که محرکی از محیط بیرون، مثلا فرصت تدریس، به شما عرضه می‌شود، بدن شما مانند سگ‌های پاولوف طوری شرطی شده است که به صورت خودکار و ناخودآگاه به ذهنیت آن تجربه گذشته پاسخ می‌دهد. بیشتر تحقیقاتی که پیرامون دارونما انجام شده‌اند نشان می‌دهند که یک فکر واحد می‌تواند سیستم عصبی خودمختار بدن را فعال و تغییرات فیزیولوژیکی چشمگیری ایجاد کند. در نتیجه می‌توان گفت که شما با ربط دادن یک فکر به یک عاطفه دارید دنیای درونتان را تنظیم می‌کنید. احساسات آشنا و هیجانات بدنی مرتبط با ترس می‌توانند سیستم‌های ناخودآگاه و خودمختار شما را به صورت عصبی شیمیایی تقویت کنند و وضعیت زیستی شما نیز این مقوله را به خوبی منعکس می‌کند. دوم اینکه اگر شما انتظار داشته باشید که آیندهتان مانند گذشتهتان باشد، آنگاه نه تنها دارید در گذشته فکر می‌کنید، بلکه همچنین دارید تنها بر اساس گذشتهتان آینده شناخته شده ای را برای خودتان انتخاب می‌کنید و از نظر عاطفی آن را آنقدر قبول می‌کنید که بدنتان در مقام ذهن ناخودآگاه باور می‌کند که همکنون دارد در آن آینده زندگی می‌کند. تمام توجه شما به یک واقعیت شناخته شده و قابل پیشبینی معطوف شده است و این باعث می شود که انتخاب‌ها، رفتارها، تجربیات و عواطف جدید شما محدود شوند. شما از نظر فیزیولوژیکی به گذشته‌تان چنگ زده اید و به همین دلیل دارید به صورت ناخودآگاه آینده‌تان را پیش بینی می کنید. سوم اینکه اگر شما به عملتان معنا یا نیت آگاهانه اضافه کنید، نتایج آن تشدید خواهد شد. چیزی که شما هر روز به خودتان می گویید. در این مثال اینکه شما سخنران خوبی نیستید و سخنرانی در جلوی جمع شما را میترساند برای شما حائز معناست. شما از خود تلقین‌هایتان تأثیر میپذیرید و اگر بگوییم شناخت کنونی شما بر نتیجه گیری‌های استوار است که از تجربیات گذشته کرده اید، آنگاه شما بدون شناخت جدید همواره نتایجی را به دست خواهید آورد که هم سطح ذهنتان باشند. اگر معنا و نیت خود را تغییر دهید، درست مانند خدمتکاران هتل که در فصل قبل با آنها آشنا شدیم، نتایج شما نیز تغییر می کنند. پس چه تلاش کرده باشید که در حالت وجودی جدیدتان تغییرات مثبتی ایجاد کنید و چه در حالت خلبان خودکار و حالت وجودی قدیمیتان گیر افتاده باشید، حقیقت این است که شما همیشه دارونمای خود بوده اید.